جان مادرت فکر نکن میتونی جای همه تصمیم بگیری. برادر بدبخت من با 200 کیلو وزن داره فکر میکنه که آیندهش چیه؟ بادیگارد ریاست جمهوریه. چرا؟ چی گفته بهش؟ من مجلسی آدمم، اینجا آشنا دارم اونجا آشنا. خود من بدبخت چقدر تو فوتبال من ذوق کردی. والله همت خودم نبود نمیتونستم دروازه‌بان نساجی بشم. همت شما بود، ما واسمون بیشتر از این نمیرسید دیگه. شما هم نداشتهای ما رو به رخ ما نکش دیگه. من خودم کی بودم؟ بچه دکتر بودم، بچه مهندس بودم، کی بودم؟ نه شما قهرمان پیش اسبتون جهان بودی. نه عزیز، یه کارگر بچه بودم که خانواده‌مو به دندون کشید. دمت گرم خانواده رو به دندون کشیدی. دمت گرم زیر بال و پر مادر من و برادر منو گرفتی، ما رو جمع و جور کردی. دمت گرم. همه میدونن که شما خانواده ما رو جمع کردی. ایوه الناس، نقی معمولی خانواده ما رو جمع کرد، ولی کار خوبه بی من نباشه.